به نام خدا. سلام دوستان، به دوره آموزشی 0 تا 100 برنامه‌نویسی اندروید با زبان کاتلین خیلی خوش اومدید. توی این ویدیو یعنی جلسه اول از فصل اول میخوایم به این موضوع بپردازیم که اصلا خود کاتلین چی هست و برای شروع دوره به چه پیش نیازهایی ما نیازمند هستیم و اینکه توی این دوره قراره دقیقاً چی کار کنیم. خب اول از همه من میپردازم به این موضوع که کاتلین اصلا چی هست. خب کاتلین یه زبان برنامه نویسیه که توسط شرکت جت برینز توسعه داده شده و روی ماشین مجازی جاوا اجرا میشه یا اختصاراً بهش میگیم JVM که حالا فعلا باش کاری نداریم. توی سال 2017 گوگل اومد اعلام کرد که برای توسعه اپلیکیشن های اندرویدی زبان رسمی که ما بهتون پیشنهاد میدیم کاتلینه. توی مراسم گوگل آی او بود اگه اشتباه نکنم که همین یه مدت پیشم برگزار شده بود و خیلی هم ترند شد، در رابطه با هوش مصنوعی برگزار شده بود. و از طرفی هم کاتلین یه زبان برنامه نویسی شیگرا و اوپن سورسه که برای خیلی مهمه. کسایی که حالا قبلا کار کردن توی حوزه برنامه نویسی با زبانهای دیگه و میخوان سویچ کنن رو کاتلین، این ویژگی ها براشون مهمه که اوپن سورس باشه و شیگرا باشه و اینا. اگه از صفر میخواید شروع کنید احتمالا اینا رو نمیدونید که داستانشون چیه، ولی نگران نباشید، توی این دوره کامل به این مباحث خواهیم پرداخت. اما پیش نیازهای دوره چیه؟ اول از همه قبل اینکه شما دوره رو شروع کنید باید مطمئن بشید که به برنامه نویسی اول از همه علاقه دارید یا خیر، و بعد اون هم باید مطمئن بشید که علاقه‌مند به برنامه نویسی و توسعه اپلیکیشن های اندرویدی هستید یا نه، چون هر برنامه نویسی به یه حوزه علاقه داره. مثلا من خودم به اندروید علاقه دارم، یکی دیگه به وب بخش حالا فرانتش علاقه داره، یکی دیگه به همون وب بخش بکندش علاقه داره، یا یکی به هوش مصنوعی علاقه داره، یکی به هک و نفوذ و اینا علاقه داره. هر کسی علاقه ای داره دیگه. شما باید مطمئن بشید که به این اندروید علاقه دارید. میتونید برید تحقیق کنید در مورد همه حوزه هایی که توی برنامه نویسی هستش و بعدش که خیلی مصمم تصمیمتون رو گرفتید که میخواید اندروید کار کنید، بیاید و ادامه این دوره رو ببینید. اما تو این دوره ما قراره چی کار کنیم؟ توی این دوره ما اول از همه خود زبان کاتلین رو توی محیط اینتلیج آیدیا یاد میگیریم. بعد اینکه زبان کاتلین رو کامل مسلط شدیم بهش، میریم وارد اندروید استودیو میشیم و بعدش اونجا دیگه شروع میکنیم به توسعه اپلیکیشن های اندرویدی. و یه پیش نیاز دیگه ای هم که برای شروع این دوره وجود داره، اولیش که علاقه بود، دومیش سیستمتونه. اول از همه شما یه کامپیوتر یا لپتاپ یا کلا هر دستگاهی که سیستم عامل ویندوز رو بشه داخلش نصب کرد باید داشته باشید و بعدش دستگاهتون باید حداقل 8 گیگابایت رم داشته باشه. البته ما زمانی که داریم با اینتلیج آیدیا کار میکنیم نیازی به 8 گیگابایت رم نداریم و با 6 گیگابایت یا حتی 4 گیگابایت رم هم کارمون راه میفته. اما وارد اندروید استودیو که بشیم به رم بالاتری نیاز داریم، حداقل دیگه 8 گیگ رم رو بهش نیاز داریم. با 6 گیگ رم هم کارتون راه میفته ولی یه کمی اذیتتون میکنه. با 4 گیگ که اصلا نمیتونید کار کنید. من پیشنهادم اینه که حداقل 8 گیگ رم رو داشته باشید. و یه توصیه‌ای هم دارم، یه هارد SSD اگه ندارید
خیلی خوبه که تهیه کنید برای سیستمتون، چون هارد SSD خیلی سرعتش از هاردهای HDD بالاتره. با هاردهای HDD من خودم قبلا توی همین زمینه توسعه اپلیکیشن های اندرویدی برنامه نویسی می کردم، یکم اذیت می شدم، کارم را می افتاد، ولی الان با هارد SSD خیلی راحت ترم. شما هم اگه هارد SSD دارید که چه عالی، اگه ندارید تهیه کنید خیلی بهتره، تهیه نکنیدم با همون هارد HDD هم کارتون را میفته. خب جلسه اول از فصل اول دورمون به اتمام رسید. تو ویدیوی بعدی با جلسه دوم از فصل اول در خدمتتون هستم و خیلی تشکر میکنم ازتون بابت اینکه تا اینجای ویدیو همراه من بودید. لایک ویدیو و سابسکرایب کانال فراموش نشه. اگه اون زنگوله کنارش هم بذارید روی آل، از ویدیوهایی که میذاریم سریعا مطلع میشید. و یه نکته هم خدمتتون عرض بکنم، ما روزهای شنبه و جمعه ویدیو میذاریم. اگه زمانی که شما دارید این دوره رو مشاهده میکنید هنوز دوره کامل نشده، اطلاع داشته باشید که ما قسمت‌های جدید دوره رو هر هفته تو روزهای شنبه و جمعه منتشر میکنیم توی کانالمون. بازم خیلی ازتون تشکر میکنم بابت همراهیتون. تو جلسه بعدی میبینمتون.